یو گایز چطورین بچه ها؟ من آیدن وایتی هستم. توی این ویدیو میخواستم که یه ویدیو قشنگی دیگه از بتل رویال بگیریم، ولی خب برعکس اون ویدیو شورته که گذاشتم گفته بودم که دیگه بتل بسته بریم مولتی، دیگه واقعا مولتی بسته بریم بتل، چون که خیلی دیگه مولتی رفتیم یه سن دیگه. یه چند تا ویدیو بتل هم داشته باشیم. این بتل رویال با اسکین معروف که اسمش یادم نیست، متاسفانه واقعا اسمش یادم نمیاد الان. شروع میکنم. این مچ قشنگ شد، کیلاش کمه ولی پر از مغز بازی واسه نمردنه، نه اینکه کمپ کنیم، یعنی راش بدیم ولی نمیریم. این ویدیو حتما واسه اینکه الکی خودتون تیمتون رو نبرید لابی ببینید. خیلی قشنگ بود این بازی. من این بازی رو از اون بازیه که 30-40 تا کیل میگیرم بیشتر دوست داشتم. البته اون بازیه که یه بازی پرکیل باید واسهتون بزنم که زیاد کیل گرفتم توش. معمولا بازیامون خوب بودن ولی کیلوی خیلی زیادی نداشتن. میذارم حالا به زودی ویدیوهای خیلی جدید و خوبی میخواد منتشر شه. اینجا اولین کسی که یه عالم افراد زده بود و میتونه بندازه، نه متاسفانه گانم بد بود، ایمن بد بود، مسیات دادم و گفتم 13 ثانیه مونده، بذار چند ثانیه آخر همینجی بکشم خودم رو. دیدم نه نمیاد، گفتم خودم بکشم. بعد اینجا یارشو بلند کرد، اسمشم یادم نمون چه انتقامه، ولی خب اینجا توی این ویدیو یکی از قشنگترین انتقام گرفته خواهد شد. حتما آخر این ویدیو ببینید که لذت خواهید برد واقعا. اینجا یارم رو دیدم چی شده، اونم دیدم داره میاد، گفتم که بذاری سوس اینجا الکی مارک کرده بودم که دوستم یا اینجا، یعنی دوستم نبودن یا رندوم بودم، یا اینجا ورداشتم مارکشو و یارو به انتقام یارم میکشم. البته دیسکانکت شده بود دیگه، بلندش نکردم، گفتم که بمیر. لوتش میکنیم. مکدن و ام جی 42 داشت که بهتر از گانای خودم بودن، ولی و نداشتم حالا چون ام جی 42 سری زنه. این گانی هم که داشتم کیلم رو دزدیدین. مکدن هم سری زنه، گفتم که بذار همون HK رو استفاده کنیم. اینجا فول دمیج هم، یکی از اون صحناتی که گفتم مثلا این بازی کیل کم داره ولی مغز بازی برای زنده موندن داره، همینجاست. شما فکر نکنید که باید همیشه فایت بدید. توی این ویدیو میفهمیم آقا اصلا فایت مهم زنده موندن شماست که نره تیمتون لابی. و اینجا یارم میکشش، نذاش که بکشم، من نیدم یارو. اینجا اومدم دمیجش کنم و دوباره از اون کارهای ریسکی کردم. آرمور اصلا نداشتم، گفتم اگه اون ور یار منو زدن پس جلو احتمال داره باشم، بذار از سمت این طرف ترش برم. برگشتم و تیرامو نیاز دارم پر کنم. گانه اصلا درست ندارم، HPK اصلا خیلی بده، نمیشه زد. اون سخت دیگه، کلا گانه درست حسابی نیستش. هی چکس یار منو زد. این بازیکن شما در ادامه ویدیو باش مواجه میشید. یعنی پلیر بدی نبود، خوب بود و در واقع اینجا دمیج میکنم. تیرام 9 تا بود، پس اسلاید میزنم برمیگردم. ولی خب اینجا یه انمیو میبینه و فول دمیجش میکنه، آرمورش میشکنه، اون یارو فرار میکنه و یارو دیدم برگشتم که با چی بزنمش، دیدم اون دمیج داد، گفتم بذار ریسک نکنم، حتما خط منو گرفته بود، گفتم بذار اون بیاد. نیومد، رفتم ایمو گرفتم، دیدم نمیاد، گفتم از این ور با احتیاط برم جلو. 27 تیر مکنون دارم، تیرای مکنونم تموم شده. یارو افتاده پشت سر من، فول دمیج شدم ولی نمردم. اینجا یه ذره تیر نیاز داشتم که دم یارو گرم تامین نشد، یعنی واقعا فشار. اینجا گفتم که چیشه میاد این سگ منو میزنه اگه وایسم. اشتباه کردم، اینجا آرمور برداشتم، هیچ عکس منو زد. این چیزی نبودش که میگفتم پلیر خوبیه، اینجا فشاری کرد اینجا منو فینیش گرفت.
من گفتم آقا فینیش میگیری وایس. هیچ کار نکردم واقعیتش. منتظر موندم ریوایو شم، جمع یار بات من البته 2-1 بود در کل بعدم باز نکن. ولی من میخواستم برم بالا سرش، دیدم هیچی ندارم، یه بار دیگه میمیرم ضایع میشم. گفتم از بالا یه 4 تا چیز بردارم برم پایین. میخواستم بپرم رو سرش، دیدم نیست. گفتم 1 کیلو مفت بگیریم و یارو اصلا معلوم نیست کجا رفت، اصلا پشمای من رید. یه اسم باکس دیویژن که میگه. ولی در کل اینجا دنبال هیچ عکس کثافت بودیم که فینیش من گرفته و داخل مرد حسابی. چی مثلا واقعا چی فینیش میگیری؟ فینیش هم میگیری رو مثلا کسی که ناکش کردی فینیش میگیری؟ اونم من تیر نداشتم، از بک منو زد، همه بلا سر ما آورد، همه چی بهش نگفتم. جی کی اس خوبه واقعا، اسنجی قویه، سی بی آر 4 خیلی چیو پیشنهاد نمیکنم ام پی 5، ولی خب سی بی آر 4 و جی کی اس خوبن. البته نه اینکه چی باشه چی بد باشه. ام پی 5 اینجا یارم با وار ماشین گرفت، این گاف زدش فول دمیج. گفتم آقا ول کن، ور ندارم این اتچمنت نکشم. البته میکشیدم هم نمیزدم، ولی خب شاید مثلا از برج دیدید چقدر صدا پا میاد، خب منطقی نبودش که میموندم. اینجا یه دونه اسلاید و میزنه، یه بازیکن رو ناک میکنه. دومین بازیکن، البته اینا بات بودن ها، بازیکن نیستن. دومی هم میزنه، تیرای 12 تا تیره داره، دنبال تیرم الان. ولی خب گرو 56 خیلی خوب، خدا وکیلی گانه به شدت قویه. جی کی اس تیرشو پر میکنه، هیچ عکس کثافت بازی ها رو ما کشت. این هیچ عکس ما ول نمیکرد، بازیش هم خوب بودم. گانه کیارم هم کشیده، درکل رفته بود رو مخم. اینجا هم یه انمی اومده بود، منم هیچ کاری نمیتونستم بکنم. اینم یکی از فرارای موفقم بود، چون که نباید اصلا مگه میشه که در مقابل یکی که اتچمنت، الان شاید بیوایش هم اتچمنت کشیده با جی کی اس 10 تیر مقاومت کرد، شما باید تو این شرایط چی نکنید، ریسک نکن. رفتم بیوای کشیدم و با دست پرتر، البته اون اتچمنت بودم، در کل میخوام برم باشون بجنگم. از بالا مالا صدای تیر میاد، یه دونه چی میندازم اسمشم یادم نمیاد. منتظر میشم که اینجا میبینم یه دونه تیربار هست، گفتم یه ذره دمیج کنم، 4 تا صدای تیرم بشنم اینا، که بهتر بود تیر نمیزدم چون که تیرام کم بود. 20 تا تیر داشتم، 2 تا تیر داشتم و اون یارو چی میشه؟ این همون کیه به نظرتون؟ بله، هیچ عکس معروف، هیچ عکس کثافت اینجا نیست و نابود میشه، انتقام گرفته میشه و یارش هم داره با حسرت نگاه میکنه که یارمشو کشیدم و بریم رنده کنیم. اینجا هم AK 117 و بردارم، تمومی، هیچ دیگه هیچ حریفی فعلا نمیطلبم. گفتم برم بالا تا موقع میزن نابودم میکنم. بات بود، البته فکر کنم انمی بود، ولی در فرق خیلی خاصی با بات نمیکرد واقعیتش. بعد اینجا دمش گرمه که 117 شم چی بود، دایموند بود و اون البته ایم گذاشته بود، اسکوپ نباید میذاش روش، خیلی خوشم نمیاد. بعد اینجا معلوم بود صدا پا از بالا میاد، گفتم بذار همینجوری واسه تفننی یه دونه نه همینجوری رها کنیم بندازیم این چی میشه، که اصلا چیزی هم نشد، فکر نکنم چیزی میشه. بعد کیارمو میگیره دستش میخواد بره بالا، بعد با احتیاط آنجا گفتم بذار اتچمنتش ببینم خوبه، چون که ببینید من کیارم دیگه توی ترکیبم نیست، بیوای گذاشتم ببینم اگه خوب بود بهتون مثلا بگم از اینم استفاده کن. اینجا سر این ترپ توی این قسمت 100 هاوار که نه، حالا دیگه واقعا دروغ بگم 100 هاوار، ولی خیلی من مردم
و واقعا فشاری کننده ترین نوع مرگ من این بودش که یه پسر عمویی از یه ناکجا آبادی با یه نایفی بیاد و همینجا هم مرد. حالا جالبه که این چی کنه. بیاد منو بزن. ویدیو خیلی قشنگی داشت میشد که البته هم شد، ولی خب نفره میتونستم که بقیهشون هم بزنم، چون که شاید هم اسکواد بودم، سولو به اسکواد میشد، قشنگ میشد. ولی باز هم هر جور که شد متشکرم که این ویدیو دیدید. تا ویدیو بعد out.